کتاب حرامزاده استانبولی اما امکان ترجمه بیسانسور در ایران رو نخواهد داشت. کتابی رنگارنگ از شهری که سعی به پنهان کردن رازهای گذشته داره. استانبول به گفته شافاک برلین نیست که اصرار بر انداختن نور به همه زوایای تاریک گذشته رو داشته باشه. در استانبول فقط معماری و خوشنویسی خبر از گذشته می‌دهد. اینجا سعی بر تکه تکه کردن تاریخه، سعی بر انداختن مسئولیت به گردن این و آن و در مرحله آخر به گردن پدرانی که دیگه نیستن و پسران و دخترانی که موضوع ربطی به اونها نداره. اصرار دارن بگن گذشته اولا اونطور نبوده که دشمنا توی این کتاب همون ارمنی ها ادعا میکنن و ثانیاً اگر هم اشتباهاتی بوده در گذشته‌ای رخ داده که اونا سالها پیش بر اون نقطه پایان گذاشتن. اصرار بر پنهانکاری و فراموشی اجباری موضوع این کتابه. شافاک عقیده داره که گذشته هر چه هست جز آن که گذشته باشه. سلام میکنم به همه دوستان گلم توی کانال رادیو شبانه. لیلی هستم و امروز میخوام یک کتاب خوب از نویسنده معروف ترکی الیف شافاک براتون بخونم. الیف شافاک نویسنده‌ایه که هم توی ایران و هم توی دنیا بسیار مشهوره و کتاباش به زبانهای زیادی ترجمه شده. مترجم این کتاب خانم گلناز قبراییه و اینجا جا داره از نشر مهری که برای گذر از سانسور و خوانش آسان و بی دردسر کتاب‌ها PDF اونها رو برای دانلود رایگان در اختیار خوانندگان ایرانی قرار داده تشکر بکنم. برای اینکه بتونین راحت‌تر با این کتاب ارتباط بگیرین و بدونین تقریباً حول محور چی میچرخه، یه مقدمه‌ای هستش که خود مترجم نوشته. من براتون میخونم، بعد با هم میریم سراغ اصل داستان. دو دختر جوان داستان، آسیا و آرمانوش، در دو نقطه دنیا هنوزم دارن با نتایج این گذشته خاموش دست و پنجه نرم می کنند. شافاک در داستانش به راستی اصراری بر تقسیم جامعه به جانی و قربانی نداره. اینو هم یکی از نتایج دست بردن در گذشته در خاطرات و رخدادها میدونه. هر دو طرف درگیر ماجرا میشن. قربانی دیگه نمیتونه خودشو از شر سایه‌های گذشته خلاص بکنه. نمیتونه با باری که گذشته بر دوشش گذاشته به جلو نگاه کنه. همون به زبان عامیانه خود ما که خیلی راحت هم گفتیم، هرچی بکاری همونو درو میکنی. گذشته به این راحتی دست از سر ما بر نمیداره. توی کتاب از زبان بارون باغداساریان میخونیم بعضی از ارمنی‌های در تبعید نمیخوان که ترک‌ها نسل کشی رو به رسمیت بشناسن. اگر این کار رو بکنن زیر پامونو خالی کردن و ریسمانی که محکم ما رو به هم پیوند زده از دستمون میگیرن. اینطور تا به حال ترک‌ها با کمال جدیت اعمال جنایتکارانه‌شان رو انکار کردن و ما با کمال جدیت نقش قربانی رو بازی کرده ایم. به نظر میرسه در هر دو سو زنجیرهای کهنه‌ای وجود داره که باید پاره بشه. از آن سو ترک‌ها هم نمیخوان گذشته رو به رسمیت بشناسن. با مطرح کردن مسائلی چون شرایط جنگی، خشونت جوانان ارمنی، تمامیت ملی و غیره که واقعاً هر جایی میشه از اونا استفاده کرد و برای ماها این جملات خیلی آشناست. ترک‌ها با این حرف‌ها و بهانه‌ها حاضر به پذیرش مسئولیت خود در عملی جنایتکارانه نیستند و به این ترتیب اونا هم به جای جلو رفتن مرتب ناچار به توجیه و حتی در بعضی موارد تکرار گذشته میشن. برای ما که در کشورمون همیشه گذشته با احکام غیر قابل تردید مهر و موم شده که تاریخ هر بار با اومدن حکومتی جدید دوباره نوشته میشه و به همین دلیل اعتمادی به اون چه نوشته و گفته شده وجود نداره، شاید این کتاب آینه‌ای باشه برای بهتر دیدن. ما هم مثل ترک‌ها راهی جز برخورد با گذشته نداریم. تا وقتی اونو ندیده بگیریم، تا وقتی مرتب در حال حذف کردن بخشی از اون و بزرگ کردن بخش دیگری از اون تاریخ باشیم،
بدون اون که بخوایم جامعه رو به جانی و قربانی تقسیم خواهیم کرد و هیچ وقت نخواهیم تونست تبدیل به یک ملت واحد بشیم. شافاک در این کتاب سعی کرده به ترک‌ها بفهمونه که کشورشون، آداب و رسومشون، فرهنگشون ارزش اونو داره که از پافشاری بر سر بسیاری از احکامی که فقط دست و پاشون رو بسته دست بردارن. او رو برای همین کتاب و همین حرفها به دادگاه کشوندن توی ترکیه. اون وقت ما چه خواهیم کرد؟ دوستان گل، من اینجا یه توضیح خیلی کوتاه میدم. هر جا توی کتاب با کلمه ترک و ترک ها مواجه شدیم منظور همون کشور ترکیه هستش. بریم با هم دیگه این کتاب جذاب و بسیار هیجان انگیز رو با هم گوش کنیم. با من لیلی توی کانال رادیو شبانه همراه باشید. یکی بود، یکی نبود. بندگان خدا به اندازه دانه‌های گندم فراوان بودند و زیاد حرف زدن گناه به شمار می رفت. شروع یک داستان ترکی و ارمنی. دارچین. تو نباید به چیزی که از آسمان می آید لعنت بفرستی. باران هم یکی از همان هاست. هر قدر که ببارد، رگبار باشد یا باران، یخ، نباید به چیزی که از آسمان می بارد لعنت فرستاد. هر کسی اینها را می داند، حتی سلیحا. اما با این همه در آن جمعه اول ماه ژوئن، همانطور که در پیاده رو می رفت، به زمین و زمان لعنت می فرستاد. خیابان به طرز ناامید کننده‌ای بند آمده بود و او باید به قراری می رسید که در هر صورت دیر شده بود. لعنت به سنگ فرش شکسته، کفش پاشنه بلند، مردی که دنبالش کرده بود، رانندگانی که مثل دیوانه ها بوق می زدند، در حالی که می دانستند با سر و صدا گره کور ترافیک باز نمی شود. به تمام سلسله عثمانی که خیلی وقت پیش قسطنطنیه را فتح کرده و اشتباهی همانجا مانده بودند و البته به باران، به این باران لعنتی تابستانی. اینجا باران مصیبت است. شاید در بخش‌های دیگر دنیا باریدن ابر برای همه جانداران برکت باشد. برای زمین، برای گیاهان و جانوران، برای کمی رمانتیک شدن، برای عشاق. اما در استانبول اینطور نیست. برای ما باران ربط چندانی با تر شدن و یا حتی با کثیف شدن ندارد. اگر قرار است به چیزی مربوط باشد، خشم است و بس. معنایش گل و لای، آشفتگی و خشم است. انگار ما به اندازه کافی از اینها نداشته باشیم و البته جنگ و جدال. باران همیشه با جنگ مربوط است. مثل یک گربه در سطل آب همه ما 5 میلیون نفر علیه قطرات باران می جنگیم. نمی شود گفت در این میان تنهاییم. خیابانها با اسامی عهد عتیقشان که با شابلون بر حلب نوشته شده و چسبانده شده، کپه کپه آشغال که در هر گوشه و کناری به چشم می خورد، قبرهای مختلف انواع و اقسام مقدسین و معصومین، بساط عظیم ساخت و ساز که به زودی تبدیل به عمارت مدرن می شوند و مرغان دریایی. همه ما وقتی آسمان سوراخ می شود و روی سر ما تف می اندازد، خشمگین می شویم. اما وقتی آخرین قطرات به زمین می رسند و هنوز خیلی ها با احتیاط بر برگ های شسته شده از غبار قدم می گذارند، در این لحظات کوتاه که آدم هنوز مطمئن نیست باران بند آمده و حتی خود باران هم شک دارد، بله، درست در این لحظات همه چیز زیبا می شود. برای 1 دقیقه کامل به نظر می رسد که آسمان دارد برای آنچه بر سرمان آورده عذرخواهی می کند و ما که هنوز قطرات باران را بر موها و گلولای را بر برگردان شلوار و ملال را در نگاهمان داریم،
به آسمان خیره می شویم که حالا به رنگ آبی آسمانی در آمده و روشن‌تر از همیشه می درخشد. به بالا نگاه می کنیم و بی اختیار لبخند می زنیم. او را می بخشیم. همیشه می بخشیم. در این لحظه اما هنوز می بارید و سلیحا در قلبش نشانی از آشتی نمی دید. چتر نداشت. با خودش قرار گذاشته بود حالا که اینقدر احمق است و هر بار که آفتاب در می آید چتر را هر جا که شد جا می گذارد. دیگر هیچ پولی بابت خرید چتر به فروشندگان دورگرد نپردازد و حقش است که تا مغز استخوان خیس شود. از آن گذشته. در هر صورت دیر شده بود. دیگر از همه جایش آب روان بود. در این رابطه غم و باران مثل هم هستند. آدم همه سعیش را می کند که تر و تمیز و خشک بماند. اما وقتی موفق نشد به نقطه‌ای می رسد که دیگر مشکلش نه قطره بلکه موج است. آن وقت به این نتیجه می رسد که می شود درست و حسابی خیس شد. قطرات باران از موهای فرفری مشکی روی شانه‌های پهنش می ریخت. مثل همه زنان خانواده کازانچی، سلیحا هم با موهای پرکلاغی فرفری به دنیا آمده بود. اما برعکس آنها موهایش را دوست داشت. گاه و بیگاه چشمهای یشمیش که معمولاً باز و هوشیار بود تبدیل به 2 خط باریک می شد که بی‌تفاوتی در آن آشکار بود. از آن جنس که فقط در 3 دسته از آدمها قابل رؤیت است. آنها که به شکل لاعلاجی ساده‌لوح یا خجالتی و در خود فرو رفتند و یا به شکلی ناامید کننده امیدوارند. چون او به هیچ کدام از این 3 دسته تعلق نداشت، درک این بی‌تفاوتی هرچند که خیلی به ندرت پیش می آمد دشوار بود. یک دفعه به سراغش می آمد و در این حالت روانش چنان بی‌حس می شد که انگار بیهوشش کرده باشند. خودش غایب بود و جان بی‌حس در جسمش باقی می ماند. در آن اولین جمعه ماه ژوئن هم احساس می کرد که آب رفته است. انگار تحت تأثیر مواد مخدر باشد. برای او که در کل آدمی پر انرژی بود وضعیت شکنجه‌باری به حساب می آمد. همین می توانست دلیل بی‌علاقگیش به شهر و باران باشد. وقتی که این حالت بی‌تفاوتی به سراغش می آمد همه حرکاتش مثل یویو می شد و احوالش هم در میان سکون و جوش و خروش در نوسان بود. همانطور که سلیحا با عجله می گذشت فروشندگان دورگرد که چتر، بارانی و کلاه‌های الوانشان را پهن کرده بودند با شوخی و خنده نگاهش می کردند. سلیحا موفق شد که نگاهشان را ندیده بگیرد. همانطور که در کل نگاه مردان را که با لذت روی تن و بدنش ثابت می ماندند ندیده می گرفت. فروشندگان دورگرد با تحقیر به حلقه دماغش نگاه می کردند. انگار مدرکی باشد برای رفتار جلف و زننده و به این ترتیب نشانی از هرزگی صاحب حلقه. سلیحا مخصوصاً به این یکی حلقه خیلی می‌نازید. آخر هنر خودش بود. خیلی درد کشید، اما حلقه و در کنارش سر و وضع، رخت و لباس و رفتارش حتماً سر جای خودشان می‌ماندند. هیچ اهمیتی هم نداشت که چقدر مردان مزاحمش بشوند و یا زنها تحقیرش کنند. سنگ فرش‌های شکسته جلوی حرکتش را بگیرند یا پریدن از اتوبوس‌های آبی دشوار باشد. اهمیتی نداشت که چقدر مادرش غر بزند. هیچ نیرویی در این دنیا نمی‌توانست باعث شود سلیحا که بلندتر از خیلی از زنهای شهر بود، از دامنهای کوتاه، براق و رنگی، بلوزهای تنگ که پستان درشتش از آنها بیرون میزد، جوراب نازک نایلون و البته از کفش‌های پاشنه بلند بگذرد. حالا که دوباره پایش را روی یکی از سنگفرش‌های لق سنگفرش گذاشته بود
و دید که چطور یک مشت گل از وسط آبی که زیر سنگ جمع شده بود پاشید به دامن سکلمش، هرچه فحش و فلاکت بلد بود ردیف کرد. تنها زن خانواده و از معدود زنان ترکی بود که فحش‌های آبدار را آزادانه با صدای بلند و بجا بر زبان می آورد. به همین دلیل هر بار که شروع می کرد طوری فحش می داد انگار دارد به جای همه فحش می دهد. این بار هم همانطور کرد. می دوید و به شهردار جدید و قبلی فحش می داد. چون از زمان کودکی به یاد نداشت که هیچ وقت باران ببارد و این سنگ ها سر جای خودشان محکم قرار گرفته باشند. اما پیش از آن که انبان فحش‌هایش را کاملا خالی کند، یک بار ایستاد و چانه‌اش را بالا گرفت. انگار کسی اسمش را صدا زده باشد. به جای آن که دنبال آدم آشنا بگردد، سرش را با دلخوری به سوی آسمان گرفت. چشم قره رفت و موج دیگری از طعن و لعن را این بار نثار باران کرد که بنا به قانون نانوشته و واجب الاجرای پتیت مادر بزرگ عین کفر بود. شاید کسی از باران خوشش نیاید. اجباری که نیست، اما تحت هیچ شرایطی نباید به چیزی که از آسمان می آید بی احترامی کرد، چون به اختیار خود که نمی بارد. فرمان قادر متعال است که اجرا می شود. طبیعی است که سلیحا هم قانون نانوشته و واجب الاجرای پتیت ما را می دانست. اما در این جمعه اول ژوئن خود را به هر حال آلوده و گناهکار می دید و برایش فرقی نمی کرد. از آن گذشته چیزی را که گفته بود دیگر نمی توانست پس بگیرد. مثل همه چیزهای دیگری که در زندگی انجام و تبدیل به گذشته می شوند. سلیحا وقتی برای پشیمانی نداشت. به دکتر زنان دیر می رسید. در رابطه با دیر رسیدن به دکتر زنان همیشه این خطر وجود دارد که وقتی زمانش گذشت آدم کلاً از غیرش بگذرد. یک تاکسی زرد که روی سپر عقبش پر از انواع و اقسام برچسب ها بود کنارش توقف کرد. راننده یک مرد یوغر با سیبیل از بناگوش در رفته و دندان طلا بود که میشد فکر کرد برای وقت گذرانی مزاحم زنها می شود. او همه پنجره ها را پایین کشیده بود و پیچ رادیو که روی یکی از فرستنده های محلی تنظیم شده بود و داشت ترانه لایک ویرجین را پخش می کرد دقیقاً در تضاد با سر و شکل سنتی مرد قرار داشت. مرد کوبید روی ترمز، سرش را از شیشه بیرون آورد، پشت سر سلیحا سوت زد و نعره کشید: پس سهم ما چه می شود؟ و جمله بعدیش در میان داد و بیداد سلیحا گم شد. چه می خواهی مردی که نکبت؟ یعنی در این شهر یک زن نمی تواند با خیال راحت راه برود؟ چرا پیاده وقتی من می توانم سوارت کنم؟ راننده پرسید و ادامه داد: نمیخواهی که این تن و بدن سکسی خیس شود؟ همانطور که مدونا در متن ماجرا میخواند، سلیحا یک قانون نانوشته و لازم الاجرای دیگر را که این بار نه توسط پتیت ما بلکه جامعه زنان نوشته شده بود زیر پا گذاشت. هیچ وقت با مردی که مزاحمت شده بگو مگو نکن. قانون طلایی احتیاط برای زنان استانبولی: وقتی که در خیابان مزاحمت می شوند هیچ واکنشی نشان نده، چون زنی که واکنش نشان می دهد یا با فرد مزاحم بگو مگو و دعوا می کند نفت بر آتش می پاشد. سلیحا این قانون را به خوبی می شناخت و در حالت طبیعی آنقدر احمق نبود که از آن سرپیچی کند. اما این جمعه اول ژوئن مثل اوقات دیگر نبود. حالا در درون او زن دیگری پا می کوبید و زنجیر پاره می کرد. یک سلیحای بی ملاحظه و بی رحم که به شکل وحشتناکی خشمگین بود و او بود که حالا تقریباً تسخیرش کرده بود و به نام او تصمیم می گرفت. به دلیل وجود این زن دیگر بود که با صدای بلند فحش می داد.
همانطور که صدایش به ترانه مدونا غلبه می کرد، رهگذران و فروشندگان دورگرد جمع شدند تا ببینند چه اتفاقی افتاده. در این میان مرد مزاحم که حوصله درگیری با یک زن دیوانه را نداشت، دمش را گذاشت روی کولش و ناپدید شد. اما راننده نه آنقدر عاقل بود و نه خجالتی. به همین دلیل ماند و در حالی که نیشش تا بناگوش باز بود به معرکه نگاه می‌کرد. زلیحا دید که چه دندانهای بی‌نقصی دارد و بی اختیار فکر کرد که شاید چینی باشد. کم کم فهمید که آدرنالینش بالا رفته و همین باعث پیچش در معده و بالا رفتن ضربان قلبش شده. این احساس را داشت که از همه زنهای فامیل بیشتر امکان دارد که یک روز دست به قتل مردی بزند. زلیحا شانس آورد که راننده تویوتای پشت سر حوصله‌اش سر رفت و شروع کرد به بوق زدن. دختر انگار که از یک کابوس بیدار شده باشد با وحشت تکانی خورد و متوجه اوضاع بدی که در آن گیر کرده بود شد. از اینکه اینقدر راحت خشمگین می شود نگران شد. فوری سکوت کرد و به زحمت راهی از میان جمعیت باز کرد. اما به دلیل عجله‌ای که داشت پاشنه راست کفشش لای یکی از سنگ‌های لق خیابان گیر کرد. در حالی که از فرط عصبانیت دیوانه شده بود، پایش را از میان چاله کوچک زیر سنگ فرش بیرون کشید. البته توانست کفش و پایش را آزاد کند، اما پاشنه کفشش شکست و او را به یاد قانون دیگری انداخت که نباید فراموش می‌کرد. قانون نقره‌ای احتیاط برای زن استانبولی. اگر در خیابان مزاحمت شدند، کنترلت را از دست نده، چون زنی که در این شرایط کنترلش را از دست می‌دهد، فقط وضع خودش را خرابتر می‌کند. راننده تاکسی خندید. راننده تویوتا دوبار بوق زد. باران تندتر شد و بعضی از عابران صداهای تحقیرآمیزی از خود صادر کردند که نمی‌شد 100% تشخیص داد که چه چیزی را تحقیر می‌کنند. در میان معرکه چشم زلیحا به برچسب بزرگی که پشت تاکسی برق می‌زد افتاد. به من نگو احمق. احمق‌ها هم قلب دارند. همانطور که آنجا ایستاده و با چشمهای درشتش به برچسب خیره شده بود، یک بار احساس کرد که تا سرحد مرگ خسته است. چنان خسته که نمیشد آن را فقط با مشکلات روزمره یک زن استانبولی مربوط دانست. بیشتر به این میمانست که مغزی هوشمند در دوردستها آن را به شکل کدی اسرارآمیز برایش طراحی کرده و او در دوران کوتاه عمر خود هیچگاه قادر به کشف آن نخواهد شد. به زودی تاکسی و تویوتا به راه افتادند و عابران هم پراکنده شدند و زلیحا را به حال خود گذاشتند که پاشنه شکسته کفشش را با چنان افسردگی و محبتی در دست داشت که انگار پرنده‌ای مرده باشد. البته در جهان به هم ریخته زلیحا شاید پرنده مرده جایی می داشت، اما محبت و افسردگی اصلاً و ابداً. این دو مفهوم برایش بیگانه بودند. خودش را جمع جور کرد و سعی کرد تا آنجا که امکان دارد با یک پاشنه به راه خود ادامه بدهد. وقتی که داشت با عجله از میان جمعیت رد می شد، پاهای برهنه‌اش در معرض دید قرار گرفت. دانه‌ای بنفش مثل یک نوت ناساز که در میان ملودی لنگ می‌زد و می‌رفت. مثل سایه روشنی سیکلمه وسط رنگ‌های قهوه‌ای و خاکستری یک قالیچه دیواری که به منظره اطراف نمی‌خورد. اما با وجود تمام ناسازگاری، جمع آنقدر آمادگی داشت که او را در بر بگیرد و در ملودی همگانی حل کند. مردم نه صدها پیکر مجزا که نفس نفس زنان، عرق ریزان و درد کشان می روند، بلکه یک مجموعه به هم پیوسته که نفس نفس زنان، عرق ریزان و درد کشان زیر باران می رود. باران و آفتاب فرقی نمی کرد. پیاده رفتن در استانبول به معنای همرنگ شدن با جماعت بود.
وقتی از کنار ماهیگیران عبوسی می‌گذشت که روی پل گالاتا در سکوت کنار همدیگر ایستاده بودند و با یک دستشان چتر و با دست دیگر قلاب قرقره‌دار را نگه داشته بودند، به استعدادی که در حفظ آرامش داشتند غبطه خورد. قدرت این که ساعتها در انتظار ماهی‌هایی بمانند که ممکن بود اصلاً نیایند و یا آنقدر کوچک باشند که فقط به درد طعمه برای ماهی‌های دیگری که هیچ وقت به قلاب نمی افتادند بخورند. چه استعداد حیرت انگیزی بود که بشود در موفقیت‌های بسیار کوچک پیروزی‌های بزرگ را دید و شب با دست خالی ولی همچنان راضی به خانه بازگشت. در این دنیا بیخیالی باعث خوشبختی میشد و خوشبختی باعث بیخیالی. زلیخا که اینطور فکر میکرد، خودش هیچ وقت چنین آرامشی را احساس نکرده بود. امروز که در هر صورت نمیکرد. نه، امروز به هیچ وجه. با تمام عجله‌ای که داشت، وقتی به بازار بزرگ رسید، قدمهایش آهسته شد. وقتی از کنار ویترین ها می گذشت، تصمیم گرفت حالا که برای خرید وقت ندارد، لااقل نگاهی بیندازد. سیگاری آتش زد و وقتی دودش را از دهن بیرون داد، احساس کرد که حالش بهتر شده و تقریباً آرام شده بود. سیگار کشیدن زن در استانبول زیاد صورت خوشی نداشت. زلیخا شانه ها را بالا انداخت. مگر در برابر تمام جامعه نایستاده بود؟ به سمت بخش قدیمی بازار رفت. اینجا فروشندگانی بودند که او را به اسم کوچک می شناختند، مخصوصاً دکه‌های زیورآلات. زلیخا در مقابل همه زلمزینبوهای براق ضعف داشت. گل سینه، انواع و اقسام سنگ‌های تزئینی، گوشواره‌های پرزرق و برق، دستمال گردن راه سیاه و سفید، کیف، ساتن، شیفون، دستکش و کفش با روکش ابریشمی و البته پاشنه بلند. هیچ وقت از این بازار بدون آن که به چند تا از این دکه ها سر بزند و با فروشندگانش بعد از کلی چانه سر قیمتی خیلی پایین تر از بهای اولیه کنار بیاید نگذشته بود و البته سر اجناسی که اصلاً برنامه‌ای برای خریدشان نداشت. امروز اما بی هدف از کنار بساط‌های مختلف می‌گذشت و اینجا و آنجا نگاهی به ویترین مغازه‌ها می‌انداخت. کنار بساطی که پر از قوطی، شیشه و دیگ‌های پر از ادویه‌جات بود، توقف کرد. یادش آمد که یکی از 3 خواهرش امروز از او خواسته بود که دارچین بخرد. کدام یکیشان بود؟ او 3 خواهر داشت و خودش از همه کوچکتر بود. 4 دختر که هیچ وقت سر چیزی با هم توافق نداشتند، ولی آن 3 به یک اندازه معتقد بودند که حق با آنهاست و می‌خواستند چیزی به باقی بیاموزند و در عین حال حاضر نبودند که چیزی از دیگر خواهران بیاموزند. یک حالتی بود که انگار همه فقط یک شماره کم داشتند تا جایزه بلیت بخت آزمایی را ببرند. هر کاری می‌کردند این احساس که قربانی نوعی از بی‌عدالتی شدند که تحت هیچ شرایطی قابل جبران نبود دست از سرشان بر نمی داشت. با این وجود زلیخا دارچین خرید. نه پودر بلکه چوب دارچین خرید. فروشنده به او سیگار، چای و گپ تعارف کرد و زلیخا هیچ کدامشان را رد نکرد. همانطور که نشسته بود و حرف میزد، نگاهش روی قفسه ها می گشت و بر یک سرویس چایخوری شیشه‌ای ثابت ماند. این هم از آن چیزها بود که نمی توانست از آن صرف نظر کند. استکانهای لب طلایی، قاشقهای باریک و ظریف و نعلبکی‌های نازک که با کوچکترین تکانی می شکستند. در خانه شاید 30 از همین سرویس ها که همه را هم خودش خریده بود داشتند. حالا یکی بیشتر ضرری هم نداشت. به سرعت می شکستند. زلیخا زیر لب گفت وحشتناک شکستنی. از میان تمام زنان خانواده کازانچی
او تنها کسی بود که از شکستن استکانهای شیشه‌ای برمی آشفت. پتیت مای 77 ساله اما نظر کاملا متفاوتی داشت. یک چشم بد دیگر از ما دور شد. این را هر بار که استکانی شیشه‌ای می شکست اعلام می کرد. صدای لعنتیش را شنیدید؟ در قلبم زنگ زد. یک چشم شور، بدذات و حسود بود. خدا همه ما را حفظ کند. همیشه وقتی شیشه‌ای می شکست یا آینه ترک بر می داشت، پتیت ما آهی از سر رضایت می کشید. حالا که نمی شود نسل آدمهای بدذات را کلن از روی زمینی که دیوانوار دور خودش می چرخید برداشت، همان بهتر که چشم شورشان به جای این که به جان یک مخلوق بیگناه بخورد و زندگیش را به گند بکشد، به شیشه‌ای چیزی اصابت کند. وقتی که زلیحا 20 دقیقه بعد به ساختمان شیک یک محله اعیان نشین هجوم آورد، پاشنه شکسته کفش را در یک دست و بسته سرویس چایخوری را در دست دیگر داشت. وارد که شد، تازه یادش آمد که پاکت حاوی دارچین را در بازار بزرگ جا گذاشته و از فرط عصبانیت داغ شد. در اتاق انتظار 3 زن نشسته بودند. هر 3 موهای وحشتناکی داشتند و تنها مرد جمع کلاً مو نداشت. از نحوه نشستنشان زلیحا با کمی بدجنسی تفسیر خودش را کرد. جوانترینشان که به کندی داشت یک مجله زنانه را ورق می‌زد و معلوم بود که فقط عکس‌ها را تماشا می‌کند، از همه آرامتر بود و به احتمال زیاد آمده بود که نسخه‌ای برای قرص ضد بارداری بگیرد. زن توپل و بلوندی که دم پنجره نشسته بود احتمالاً سربالایی سی را می‌گذراند و ریشه‌های سیاه موهایش شدیداً به رنگ نیاز داشت. پاهایش را به شکلی عصبی تکان می‌داد و به نظر می‌رسید که افکارش جای دیگری است. شاید برای معاینه سالانه سرطان آمده بود. سومی که روسری به سر داشت و با شوهرش آمده بود، با لب‌های به پایین کشیده و ابروهای درهم بیش از همه آشفته به نظر می رسید. زلیحا حدس زد که او باید نازا باشد. بستگی به این دارد که از چه دیدگاهی به قضیه نگاه کنیم. برای زلیحا نازایی جزو بدترین بلاهایی که میشد سر یک زن بیاید نبود. منشی دکتر چهچه زد. هلو، شما؟ و خود را مجبور به زدن لبخندی احمقانه و نابجا کرد که از پس تمرین کرده بود به نظر نه احمقانه می آمد و نه نابجا. شما همان بیمار ساعت 3 ما هستید؟ به نظر می رسید که منشی با گفتن حرف ر مشکل دارد و هر بار می خواست همین حرف ناساز را بر زبان بیاورد، صدایش را بالا می برد و لبخند غلیظی هم می زد. زلیحا برای اینکه زحمت او را کم کند، در جا سر تکان داد و شاید کمی شدیدتر از حد معمول. دوشیزه خانوم، به چه دلیل ساعت 3 سراغ ما آمدید؟ زلیحا سعی کرد چرند بودن این سؤال را ندیده بگیرد. دیگر می دانست که درست همین نشاط فراگیر زنانه را ندارد. بعضی از زنها فداکارانه لبخند می زدند. از سر وظیفه و با سرسختی لبخند می زدند. زلیحا از خود پرسید چطور یاد می گیرند که غیر طبیعی ترین حرکات را به طبیعی ترین شکل ممکن انجام دهند. البته پرسش را که سر زبانش بود عقب زد و پاسخ داد برای کورتاژ. کلمه در هوا آویزان ماند و همه منتظر بودند که سقوط کند. همانطور که لبخند از لب منشی می پرید، چشمانش اول باریک و بعد گشاد شد. زلیحا بی اختیار احساس راحتی کرد. آخر این نشاط فراگیر زنانه معمولاً در او حس انتقام را بیدار می کرد. زلیحا گفت من یک وقت گرفتم و حلقه ای از مویش را به پشت گوش برد. باقی موها مانند یک مقنعه سیاه دور تا دور چهره و
شانه‌اش را پوشانده بودند. چانه‌اش را بالا گرفت و به این ترتیب دماغ عقابیش به چشم آمد. شاید حرکتی عمدی و یا بدون قصد. چون می‌خواهم کورتاژ کنم. منشی که بین پذیرش بدون پیش داوری بیمار جدید و انداختنی نگاه سرزنش آمیز برای این حرکت گستاخانه مردد بود، بدون حرکت ماند و روبرویش دفتر جلد چرمی قرار داشت. چند لحظه به این ترتیب گذشت و بالاخره شروع به نوشتن چیزی کرد. زلیخا زیر لب گفت: متاسفم که اینقدر دیر شد. با نگاهی به ساعت دیواری معلوم شد که 46 دقیقه دیر کرده است و همانطور که نگاهش روی ساعت مانده بود، افکارش به همه جا کشیده می شد. باران بود. کمی بی‌انصافی در حق باران بود، چون ترافیک، سنگفرش خراب، شهرداری، مزاحمت راننده تاکسی و البته خرید مختصر هم در دیر آمدن او بی تقصیر نبودند. اما زلیخا تصمیم گرفت از آنها حرفی به میان نیاورد. ممکن بود قانون طلایی احتیاط زنان استانبولی را زیر پا گذاشته باشد و یا به قانون نقره‌ای احتیاط زیاد پابند نباشد، اما سفت و سخت به قانون مفرغی پایبند بود. قانون مفرغی احتیاط زن استانبولی. اگر در خیابان مزاحمت شدند، بهتر است آن را وقتی به راهت ادامه می‌دهی از یاد ببری، چون اگر تمام روز به آن فکر کنی، اعصابت را کلاً خراب کرده ای. زلیخا آنقدر باهوش بود که بداند اگر حالا در مورد مزاحمت حرف بزند، دیگر زنان تنها کاری که نخواهند کرد همدردی است. گرایش غالب در این حالت پیش داوری درباره یکی از خواهران است. به همین دلیل پاسخ کوتاه بود و تقصیرها همه به گردن باران گذاشته شد. حالا منشی می‌خواست بداند چند سال دارید؟ این دیگر به راستی سؤال عصبی کننده و کاملا غیر ضروری بود. زلیخا چند بار پلک زد و چنان به منشی نگاه کرد که انگار اتاق طوری تاریک باشد که اول چشمش باید عادت کند. یک دفعه واقعیت دردناک درباره خودش را به خاطر آورد و آن چیزی جز سنش نبود. مثل بسیاری از زنان که عادت دارند خود را مسن‌تر از آنچه هستند نشان دهند. با نگرانی فکر کرد که جوانتر از آن است که دوست دارد. اعتراف کرد: 19 سالم است. همین که این کلمات از دهانش درآمد، چنان سرخ شد که انگار لخت مادرزاد جلوی همه حاضران ایستاده است. منشی که دیگر مثل قبل چهچه نمیزد گفت: البته ما به رضایتنامه همسرتان نیاز داریم. و بدون مکث رفت سر سوال بعدی. می توانم بپرسم که متأهل هستید یا نه؟ زلیخا می توانست از گوشه چشم ببیند که زن توپل موبور و زن روسری به سر با خجالت در صندلی‌هایشان جابجا می شوند. همانطور که سنگینی نگاه حاضران هر لحظه بر او سنگین‌تر می شد، کم کم زهرخند بر چهره زلیخا تبدیل به لبخندی از سر رضایت شد. البته از این لحظات شکنجه‌بار لذت نمی برد، اما بی تفاوتی از اعماق وجودش به او می گفت که لازم نیست نگران قضاوت مردم باشد. چند وقت پیش تصمیم گرفته بود که کلمات مخصوصی را از فرهنگ لغات خود حذف کند و چرا نباید حالا که به این تصمیم نیاز داشت با کلمه رسوایی آغاز شود. با این همه هنوز این شهامت را نداشت. حقیقتی را که در این فاصله همه حاضرین فهمیده بودند با صدای بلند اعلام کرد. شوهری وجود نداشت که رضایتنامه را امضا کند. پدری وجود نداشت. به جای بابا یک هیچ بود و بس. خوشبختانه عدم وجود مرد در پر کردن پرسشنامه به نفع زلیخا تمام شد. ظاهراً احتیاج به رضایتنامه کتبی هیچ کس نبود. بوروکراسی بیشتر در خدمت نجات بچه‌های قانونی بود تا غیر قانونی.
در استانبول بچه بی پدر چیزی جز یک حرامزاده نبود و بچه حرامزاده هم فقط دندان کرمویی در آرواره شهر به حساب می آمد. دندانی که هر لحظه ممکن بود بیفتد. منشی با صدایی یک نواخت پرسید: کجا متولد شده اید؟ در استانبول. استانبول؟ زلیحا شانه بالا انداخت. انگار می‌خواست بگوید که پس کجا؟ در کجای دنیا بجز اینجا؟ او به این شهر تعلق داشت. مگر نمی‌شد این را دید؟ زلیحا خود را یک استانبولی اصیل می‌دید و برای اینکه منشی را که موضوع به این روشنی را نفهمیده بود ادب کند، روی پاشنه‌ای که دیگر وجود نداشت چرخید و کنار زن روسری به سر بر صندلی فرود آمد. تازه آنجا بود که توجهش به شوهر زن جلب شد که از فرط دست پاچگی فلج شده بود. به جای اینکه زلیحا را قضاوت کند، به نظر می رسید که مرد، البته با درصدی از ناراحتی از این که تنها شاهد چنین موضوع زنانه است، لذت می برد. برای لحظه‌ای کوتاه دل زلیحا برایش سوخت. فکر کرد که از او بخواهد با هم به بالکن بروند و سیگاری دود کنند، چون شک نداشت که مرد سیگاری است، اما می توانست بد تعبیر شود. رسم نبود که زنی مجرد از مردی متأهل چنین تقاضایی کند و یک مرد متأهل هم تا وقتی که زنش همانجا حضور داشت با زنان دیگر حتما برخوردی سرد و خصمانه می کرد. چرا دوستی با مردان تا این اندازه دشوار بود؟ چرا نمیشد به بالکن رفت، سیگاری دود کرد، چند کلمه گفت و شنید و بعد به راه خود رفت؟ زلیحا چند لحظه بی حرکت همانجا نشست. نه به این دلیل که به شدت خسته بود، که بود. نه به این دلیل که از جلب توجه همگانی کلافه شده بود، که شده بود. بلکه به این دلیل که حسرت نشستن کنار پنجره رو به بیرون را داشت. حسرت شنیدن صداهای خیابان. صدای گرفته فروشنده دورگرد که به اتاق می رسید. نارنگی! آی نارنگی! نارنگی تازه و خوش‌طعم! زلیحا با خود گفت: خب همینطور فریاد بکش. سکوت را دوست نداشت. یعنی اصلاً از سکوت متنفر بود. اشکالی نداشت که مردم در کوچه و خیابان، در بازار یا اتاق انتظار شب و روز به او خیره شوند. انگار اولین بار است که او را می‌بینند. بالاخره راهی برای مبارزه با آنها پیدا می‌کرد. آنچه را که قدرت مبارزه با آن را نداشت، سکوت بود و بس. زنی از ساختمان روبرویی نعره کشید: نارنگی! آهای نارنگی! کیلویی چند؟ زلیحا همیشه از دیدن این که مردم این شهر چه راحت اسمهای عجیب و غریب را برای شغلهایی کاملا معمولی می ساختند خنده‌اش می گرفت. می شد به دنبال هر چه که در بازار فروخته می شد یک ای اضافه کرد و به لیست دراز و دنباله‌دار شغلهای این شهر افزود. مثلا آبی، کبابی، سقط جنینی. زلیحا دیگر مطمئن شده بود. البته برای فهمیدن موضوع به کمک کسی نیاز نداشت. اما وقتی که مرکز پزشکی جدیدی در حوالی خانه‌شان تأسیس شد، برای آزمایش رفت. روز بازگشایی از مهمانان ویژه پذیرایی شاهانه‌ای به عمل آمد. تمام سبدهای گل را گذاشتند دم در تا همه ببینند. روز بعد که زلیحا رفت، گلها پژمرده شده بودند، اما برگه‌های تبلیغاتی رنگارنگ همه جا به چشم می‌خورد. به خط درشت نوشته بودند: همراه با آزمایش قند خون، آزمایش مجانی بارداری. البته ارتباط این دو موضوع برای زلیحا معما شد، اما آزمایش را انجام داد و وقتی که برای گرفتن جواب رفت، دید که قند خونش کاملا طبیعی است و در عین حال باردار است. منشی همانطور که جلوی در ایستاده بود و داشت با یک مشتری دیگر سر و کله می‌زد و البته این بار به زحمت می‌توانست از شرش خلاص شود، گفت: دکتر منتظره، میتونید بیایید داخل.
زلیخا جعبه استکان نلبکی را زد زیر بغل، پاشنه را برداشت و از جا پرید. احساس کرد که چطور همه نگاه‌ها به او خیره شده و هر حرکتش ثبت می شود. در حالت عادی به سرعت می رفت، اما حالا همه حرکاتش کند بود، تقریباً بیحال. قبل از آن که اتاق را ترک کند یک لحظه مکث کرد و وقتی که انگار با فشار دکمه‌ای برگشت، دقیقاً می دانست به چه چیزی باید نگاه کند. در مرکز دید او چهره‌ای بسیار تلخ قرار داشت. زن روسری به سر که چهرش در هم و چشمان قهوه‌ایش از فرط خشم تیره شده بود، زیر لب چیزهایی می گفت. دکتر و این دختر 19 ساله را نفرین می کرد که قصد کشتن بچه ای را داشتند. چرا خدا به جای این که به او بدهد به این دختر ولنگار از همه جا بیخبر داده بود؟ دکتر مرد قوی هیکلی بود و چون خیلی خودش را صاف نگه می داشت قوی‌تر هم به نظر می رسید. برعکس منشی نه در چشمانش قضاوتی به چشم می خورد و نه سؤال بی‌معنایی بر زبانش آمد. از هر لحاظ مورد قبول زلیخا قرار گرفت. دکتر چند فرم دیگر را داد که او امضا کند و باز چند امضای دیگر برای زمانی که اشکالی در کار پیش بیاید. زلیخا در حضور او احساس کرد که چطور اعصابش آرام و پوستش نازکتر می شود. همیشه وقتی اعصابش آرام و پوستش نازک می شد به همان استکانهای شیشه‌ای می مانست و همیشه وقتی به شکنندگی استکانهای شیشه‌ای می شد باید یکسره با اشکهای در حال سرازیر شدن می جنگید و از این حالت متنفر بود. زلیخا از دوران کودکی زنانی را که به هر بهانه‌ای اشک می‌ریختند تحقیر می‌کرد و به همین دلیل به خودش قول داده بود که هیچ وقت تبدیل به یکی از این زنها نشود که در هر شرایطی اشکشان دم مشکشان بود و همه را با آه و ناله ذله می‌کردند و چقدر هم در دور و اطرافش از این دست زنان زیاد بود. تا امروز موفق شده بود سر قولش بماند. هر وقت چشمانش پر از اشک میشد صاف و ساده نفسش را نگاه می داشت و به یاد قول و قرارش می افتاد. در این اولین جمعه ماه ژوئن هم همین کار را کرد تا اشک را پس بزند. نفسی عمیق کشید و به نشانه نشان دادن قدرت چانه را جلو داد. این بار اما یک جای کار به شدت خراب بود. نفسی که حبس کرده بود به شکل حق حق آزاد شد. دکتر زیاد تعجب نکرد. او عادت داشت. زنها همیشه گریه می کنند. نه. همانطور که داشت دستکش می پوشید سعی کرد زلیخا را آرام کند. همه چیز به خوبی خواهد گذشت. نگران نباشید. یک چرتی می زنید، می خوابید و خواب می بینید و تا خوابتان به آخر نرسیده بیدارتان می کنیم و به خانه می روید و هیچ چیزی هم به خاطر نمی آورید. وقتی که زلیخا اینطور گریه می کرد خطوط چهرهش مشخصتر به چشم می آمد. گونه هایش و تأثیر گذارترین عضو چهره یعنی دماغش. این دماغ عقابی قابل توجه که او هم چون خواهرانش از پدر به ارث برده بود. البته نسبت به آنها قوز چشمگیرتر و پره‌های درازتری داشت. دکتر به شانه‌اش زد و اول یک دانه کلینکس و بعد کل جعبه را به دستش داد. او همیشه یک جعبه کلینکس روی میزش و دم دست داشت. ویزیتورهای شرکت‌های دارویی این جعبه را در کنار دفترچه یادداشت و باقی وسایلی که اسم شرکتشان بر آن بود مجانی پخش می‌کردند. برای بیمارانی که گریهشان بند نمی آمد کلینکس می‌دادند. انجیر خوشمزه، انجیر پخته سالم. همان فروشنده قبلی بود یا یکی دیگر؟ مشتری به این یکی چه میگوید؟ صدایش میکند انجیری؟ این افکاری بود که زلیخا همانطور که بی حرکت روی تخت معاینه و در اتاقی به سپیدی برف خوابیده بود از سرش گذشت. نه ابزار و آلات عمل جراحی و نه حتی چاقو او را به اندازه این سپیدی وحشت زده نمی کرد. رنگ سفید
شبیه سکوت بود. در هر دو زندگی وجود نداشت. زلیحا همانطور که سعی می‌کرد سفیدی سکوت را نادیده بگیرد، توجهش به یک لکه سیاه در سقف جلب شد. هرچه بیشتر به آن خیره می‌شد، لکه بیشتر شکل یک عنکبوت سیاه را به خود می‌گرفت. حشره اول تکان نمی‌خورد، بعد شروع کرد به پیشروی. همزمان با پخش شدن مایع بیهوشی در رگ‌ها، عنکبوت هم بزرگتر و بزرگتر می‌شد. چند دقیقه بعد زلیحا چنان سنگین شد که به زحمت می‌توانست انگشت خود را تکان بدهد. وقتی که سعی کرد در برابر خواب ناشی از ماده بیهوشی مقاومت کند، دوباره به حقحق افتاد. مطمئن هستید که واقعاً می‌خواهید؟ شاید لازم است که یک بار دیگر دربارش فکر کنید. دکتر با چنان لحن نرم و مخملینی گفت که انگار زلیحا یک مشت غبار باشد و او بترسد که اگر بلندتر حرف بزند دختر به فوتی از هم بپاشد. اگر می‌خواهید یک بار دیگر هم درباره تصمیمتان فکر کنید، هنوز فرصت باقی است. اما فرصتی وجود نداشت. زلیحا می‌دانست که این اتفاق باید بیفتد در همین آخرین جمعه ماه ژوئن، یا امروز یا هیچ وقت، و دید که این کلمات بر زبانش جاری می شود. دلیلی برای فکر کردن وجود ندارد. من نمی توانم این بچه را به دنیا بیاورم. دکتر سری تکان داد و درست در همان لحظه، انگار منتظر همین حرکت باشد، صدای اذان از مسجدی در همان اطراف بلند شد. چند لحظه بعد صدای مسجد دیگر هم به آن اضافه گشت و باز هم یکی دیگر. چهره زلیحا از ناراحتی در هم رفت. از شنیدن صدای اذان پشت بلندگو متنفر بود. اذانی که باید از حنجره زلال و پاک انسان به گوش برسد، بر اثر میکروفون و بلندگو تبدیل به صدایی غیر انسانی و مصنوعی شده و تمام شهر را پر کرده بود. به زودی صدا چنان کرکننده شد که زلیحا به درست کار کردن بلندگوی مساجد دوروبر شک کرد. یا این بود و یا حساسیت شدید گوشهای او. نگران نباشید، 1 دقیقه دیگر تمام می شود. صدای دکتر بود. زلیحا با تعجب نگاهش کرد. یعنی نفرتش از صدای بلندگو اینقدر در چهرهش معلوم بود؟ نه اینکه برایش اهمیتی داشته باشد. از میان زنان کازانچی او تنها فردی بود که غیر مذهبی بودنش را به عیان اعلام می داشت. در دوران بچگی خدا را بهترین دوستش تصور می کرد که البته هیچ ایرادی هم نداشت، صرف نظر از این که بهترین دوست دیگرش دختر ککمکی و پرگویی بود که با 8 سال سن سیگار می کشید. از قضا دختر خدمتکارشان هم بود، یک زن چاق و کرد که پشت لبش سبیل زنانه‌ای نشو و نما می کرد و او هم زحمت اصلاحش را به خود نمی داد. آن وقتها خدمتکار 2 بار در هفته به خانهشان می آمد و هر بار دخترش را هم می آورد. بعد از مدتی زلیحا و دختر خدمتکار دوستان خوبی شدند. حتی انگشتشان را بریدند تا خونش با هم مخلوط شود و برای تمام عمر خواهر خونی شوند. 1 هفته تمام هر 2 دختر با انگشت‌های باندپیچی شده خونی که نماد خواهریشان بود این طرف و آن طرف می رفتند. آن وقتها هر بار زلیحا دعا می کرد این مراسم و انگشت باندپیچی شده به یادش می آمد. ای کاش امکان داشت که خدا هم بتواند یک خواهر خونی شود. خواهر خونی او. العفو، و دوباره تکرار می کرد مرا ببخش. آخر اگر کسی می خواست از خدا تقاضای بخشش کند باید 3 بار می گفت العفو، العفو، العفو. می دانست که امکانش نیست. خدا نمی خواست و اجازه نداشت خصوصی بشود. خدا نه انگشت داشت و نه خون. آدم نباید برای او خصوصیات انسانی بتراشد که زیاد هم کار راحتی نبود. آخر تمام 99 نامی که به او نسبت می دادند اتفاقاً جزو خصایلی بود که انسانها هم داشتند.
او می توانست همه جا را ببیند اما چشم نداشت، همه چیز را بشنود اما گوش نداشت، به همه چیز دسترسی داشت اما دست نداشت. زلیخای 8 ساله با توجه به همه این اطلاعات به این نتیجه رسید که خدا به ما شباهت دارد، ما اما به او نه. یا شاید برعکس بود. حالا هرچه، آدم باید یاد می گرفت که به او، یا بهتر است بگوییم او، فکر کند بدون اینکه او را او در نظر آورد. این موضوع زیاد هم برایش مهم نبود تا یک روز باندی خونی را بر انگشت خواهر بزرگترش فریده کشف کرد. اینطور به نظر می رسید که دختر بچه کرد او را هم خواهر خونی خود کرده. زلیخا احساس کرد که به او حقه زدند. تازه آن وقت بود که فهمید مشکلش با الله این نبوده که او انگشت یا خون ندارد، بلکه تعداد زیاد خواهران خونیش بوده، آنقدر زیاد که میشد فکرش را کرد در پایان کار توجهی به هیچ کدام نداشته باشد. بعد از آن دوستیشان زیاد دوام نیاورد، چون عمارت آنقدر بزرگ و قدیمی و مادر آنقدر بداخلاق و یکدنده بود که خدمتکار بعد از مدتی کارش را ول کرد، دخترش را برداشت و رفت. وقتی که زلیخا بهترین دوستش را از دست داد که البته دوستیش هم جای سوال داشت، احساس کرد کمی ناراضی است و نمیدانست دقیقاً با چه کسی مشکل دارد. با خدمتکار که رفته بود، با مادر که او را فراری داده بود، با بهترین دوستش که با احساسات او بازی کرده بود، یا خواهر بزرگتر که دوستش را دزدیده بود، و یا با الله. چون دستش به باقی افراد نمی رسید، همه نارضایتیش را متوجه الله کرد و چون در سالهای کودکی اعتقادی به خدا نداشت، هیچ دلیلی نمی دید که در بزرگسالی طور دیگری باشد. از مسجد دیگری ندای دعوت به نماز آمد. پژواک صدای نماز در گوشش میپیچید و درست در همین لحظه زلیخا در مطب دکتر نگران دیر رسیدن سر سفره شام شد. از خود پرسید که شام امشب چه خواهد بود و کدام خواهر وظیفه پختش را به عهده خواهد داشت. هر کدام از 3 خواهر غذای خاصی را خیلی خوب میپخت. به همین دلیل همیشه بر اساس آشپز آرزو میکرد که چه غذایی روی میز بیاید. حالا هوس دلمه فلفل سبز کرده بود، یک غذای مشکل که هر کدام از خواهرها به مدل خودش آن را میپخت. دلمه فلفل سبز. تنفسش آرامتر شد و در همان حال عنکبوت هم پایین و پایین تر آمد. زلیخا همانطور که سعی می‌کرد به سقف خیره شود، حس کرد که او و دیگر آدم‌های حاضر در یک اتاق نیستند. به مرز خواب و خیال قدم گذاشته بود. جایی که خیلی روشن بود، نوری تقریباً جاری. آهسته و با احتیاط از روی پلی عبور می‌کرد، پر از ماشین، رهگذر و ماهیگیران بی حرکتی که بر نوک قلابشان کرمها میلولیدند. همانطور که از میانشان رد میشد، دید پا بر هر سنگ فرشی که میگذارد لق است و با تعجب به این نتیجه رسید که زیرش هم خالی است. به زودی فهمید که بالا همان پایین است و از آسمان آبی سنگ فرش بر زمین میبارد. برای هر سنگ فرشی که از بالا میریخت، یکی از پایین ناپدید میشد. بالای سقف آسمان و زیر سنگ فرش فقط یک چیز وجود داشت: هیچ. وقتی که آنقدر سنگ از آسمان بارید و خالی بودن پایین بزرگ و بزرگتر شد، وحشت از این که به اعماق کشیده شود دیوانه‌اش کرد. فریاد کشید: بس کنید! و همچنان سنگ‌ها از زیر پایش قل می‌خوردند و ناپدید می‌شدند و ماشین‌ها با سرعت از کنارش می‌گذشتند و سقوط می‌کردند و او به آدم‌هایی که با آرنج او را کنار می‌زدند و به راه خود می‌رفتند التماس می‌کرد: بس کنید! خواهش می‌کنم بس کنید! وقتی که زلیخا بیدار شد،
تنها بود، با حالت تهوعی ناراحت کننده و در اتاقی ناشناس. اینکه چطور توانسته بود تمام راه را تا اینجا بیاید برایش تبدیل به معمایی غیر قابل حل شده بود. هیچ احساسی نداشت، نه درد و نه غصه. فکر کرد که آخر کار همیشه بی تفاوتی دست بالا را خواهد داشت. از قرار نه فقط بچه که تمام احساساتش روی میز سفید برفی کناری از بدنش بیرون کشیده شده بود. شاید یک جایی نواری نقره‌ای وجود داشته باشد. شاید می توانست حالا به ماهیگیری برود و موفق شود که ساعتها بی حرکت بایستد، بدون آنکه احساس ناامیدی و یا به حال خود واگذاشته شدن بکند. انگار که زندگی خرگوش چابکی است که فقط می شود از راه دور نگاهش کرد، ولی هیچ وقت به دام نخواهد افتاد. بالاخره به هوش آمدید. منشی دست به کمر زده جلوی در پدیدار شد. همه ما شوکه شده بودیم. چقدر ما را ترساندید. نمیدانید که چه داد و بیدادی به راه انداخته بودید. وحشتناک بود. زلیحا بدون آنکه پلک بزند سر جایش دراز کشیده بود. رهگذران حتما فکر کردن که ما داریم سر یکی را اینجا میبریم. متعجبم که چطور سر و کله پلیس اینجا پیدا نشد. زلیحا با خودش فکر کرد چون داری از پلیس استانبول حرف میزنی، نه از یک پلیس هیکلدار فیلم‌های آمریکایی. و بالاخره به خود اجازه پلک زدن داد. نمیدانست چه کار کرده که منشی اینقدر عصبانی است، اما دلیلی هم نمیدید که باز هم لج او را در بیاورد. بنابراین اولین تلاش را برای عذرخواهی کرد. تنها جمله‌ای که به فکرش رسید را بر زبان آورد. شاید به این دلیل فریاد کشیدم که خیلی درد داشت. این عذرخواهی زورکی حتی یک لحظه هم به دردش نخورد. این که امکان ندارد دختر خانوم. دکتر عمل را انجام نداد. ما اصلاً به شما دست هم نزدیم. چی؟ منظورتان چیست؟ زلیحا بیش از پیدا کردن پاسخ از سنگینی سؤالش دچار شک و تردید شد. یعنی میخواهید بگویید شما هیچ؟ نه، ما هیچ کاری نکردیم. منشی آهی کشید و طوری سرش را گرفت انگار همین حالا دچار میگرن شده باشد. آنطور که شما داد و بیداد راه انداخته بودید، دکتر اصلا نتوانست کاری بکند. صاف و ساده بیهوش نشدید. اول چرت و پرت گفتید و بعد هم که تا میشد شلوغ بازی در آوردید و کلی ناله و نفرین. چنین چیزی را در عرض 15 سالی که کار میکنم ندیده بودم. باید مورفین را 2 برابر میکردیم تا اثر کند. به نظر زلیحا این ادعاها کمی مبالغه آمیز آمد، اما در حالتی نبود که حوصله بحث و مجادله داشته باشد. در عرض همین 2 ساعتی که در مطب دکتر زنان بود به این نتیجه رسیده بود که بیمار فقط وقتی که از او سوال کردند اجازه دارد حرف بزند. و وقتی بالاخره بیهوش شدین باز هم امکانش وجود داشت که دوباره به فریاد کردن شروع بکنید. دکتر هم گفت که بگذارین به هوش بیایید. اگر واقعا تصمیم به کورتاژ دارد میتواند وقت دیگری تعیین کند. ما هم شما را آوردیم اینجا و گذاشتیم که بخوابید و اینو هم بگم که حسابی خوابیدید. منظورتان این است که هیچ؟ کلمه‌ای که امروز بعد از ظهر با شهامت تمام جلوی افراد غریبه به زبان آورده بود حالا به نظرش غیر قابل گفتن می رسید. زلیحا به شکمش دست کشید. نگاهش به دنبال تسلایی می گشت که منشی آخرین کسی بود که می شد از او انتظارش را داشت. پس حالا هنوز هم دخترم آنجاست؟ منشی با اطمینان گفت هنوز که نمیدانید دختر است یا نه. اما زلیحا میدانست. صاف و ساده میدانست. وقتی که دوباره پا به خیابان گذاشت با وجود تاریکی که داشت کم کم حکم فرما میشد به نظرش رسید صبح زود است. باران بند آمده بود و زندگی به نظر زیبا می آمد
طوری که انگار بشود از عهده‌اش برآمد. با این که هنوز ترافیک سنگین و خیابان پر از گل و لای بود، هوای بعد از باران با عطر تر و تازگی برای شهر حال و هوایی مقدس ساخته بود. اینجا و آنجا بچه‌ها گل و لای را لگد می‌کردند. گناهی کوچک در ازای لذتی بزرگ. اگر زمانی مناسب برای گناه وجود داشت، همین لحظه گذرا بود و بس. یکی از آن لحظات نادری که میشد حس کرد خدا از آن بالا به جای آن که بندگانش را زیر نظر بگیرد مراقب آنهاست. از آن لحظاتی که آدم با او احساس نزدیکی می کند. استانبول کلان شهری تماشایی و به طرز شاعرانه‌ای زیبا به نظر می رسید. زلیحا به خود گفت مثل پاریس، هرچند هیچ وقت پاریس را ندیده بود. یک مرغ دریایی در حال پرواز پیامی را فریاد کشید که برایش باز کردن رمز آن فقط به مویی بند بود. برای لحظه‌ای کوتاه فکر کرد که در برابر شروعی دوباره ایستاده و شنید که چطور زیر لب میگوید خدایا چرا جلوی این کار را گرفتی؟ و همین که کلمات از دهانش بیرون آمدند از کافر درون بابت به زبان آوردنش عذر خواست. العف العف العف. زلیحا زیر رنگین کمان لنگ لنگان در حالی که سرویس استکان نلبکی را به همراه پاشنه شکسته کفشش به سینه می فشرد، راه طولانی خانه را پشت سر می گذاشت و احساس می کرد یک طوری از هفته پیش شجاعتر و امیدوارتر است. به این ترتیب زلیحا در این اولین جمعه ماه ژوئن حدود ساعت 8 شب به عمارت قدیمی دوران عثمانی رسید که نیاز به کمی تعمیرات داشت و با سقف بلندش در کنار 5 آپارتمان مدرن اطراف وصله ناجور به حساب می آمد. با خستگی از پله مارپیچ بالا رفت و همه زنان خانواده کازانچی را بالا و پشت میز بزرگ دید که به غذا خوردن مشغولند. از قرار هیچ دلیلی نداشتند که منتظر او هم بمانند. بانو در حالی که گردنش را از سر بال مرغ سرخ شده بلند می کرد گفت سلام غریبه، بیا و با ما غذا بخور. و ادامه داد پیامبر ما محمد دوست دارد که ما غذایمان را با غریبه ها قسمت کنیم. لبهایش هم به اندازه چهرهش برق می زد. انگار مخصوصاً وقت گذاشته و تمام چهرهش را با روغن مرغ چرب کرده بود. چشمان آهویش را هم همینطور. 12 سال بزرگتر و 15 کیلو سنگینتر بود و بیشتر شبیه مادر زلیحا بود تا خواهرش. اگر آدم حرفهای بانو را باور می کرد، باید می پذیرفت که در سیستم هضم غذای او همه مواد تبدیل به چربی می شود که البته اگر ادعا نمی کرد حتی آب هم چاقش می کند و رژیم گرفتن هیچ فایده‌ای ندارد، حرفش قابل قبول تر می شد. بانو پیش از آن که یک بال مرغ دیگر بردارد با انگشت زلیحا را تهدید کرد و گفت حدس بزن امروز چه داریم؟ 2 حلمه فلفل سبز. زلیحا گفت پس امروز در دور شانس هستم. شام به شکل فوق‌العاده‌ای آشنا به نظر می رسید. در کنار یک عالم مرغ، آش ماست، دلمه بادمجان، خوراک نخود و کوفته گوشت شب پیش، ترشی و قطاب تر و تازه و یک پارچه دوغ. به راستی دلمه فلفل سبز هم بود. زلیحا فوری یک صندلی را کشید جلو. گرسنگی‌اش شدیدتر از بیمیلی شام خوردن با خانواده بعد از روزی بسیار سخت بود. کلثوم مادرش غرغر کرد دختر خانم کجا بودی؟ شاید مادر در زندگی پیشین همان ایوان مخوف بود. حالا شانه ها را صاف کرد، چانه را بالا داد و چین به پیشانی انداخت و بعد با چهره در هم کشیده رو به زلیحا کرد. انگار بتواند به این ترتیب فکر کوچکترین دخترش را بخواند.
به این ترتیب مادر و دختر برابر هم قرار گرفتند و هر دو نگاه‌های غضبناک به هم انداختند. آماده جنگ و دعوا بودند و در عین حال هیچ کدامشان نمی‌خواستند شروع کنند. این زلیخا بود که پیش از مادر نگاهش را برگرداند. می‌دانست که نشان دادن عصبانیتش به مادر چه نتایج فاجعه باری خواهد داشت. لبخندی به ناچار بر لب آورد و سعی کرد جوابی غیر مستقیم بدهد. در بازار حراج خوبی بود. من یک سرویس استکان نلبکی خریدم. دل آدم آب می شود. با ستاره های طلایی و قاشق چای خوری. جوریه، دومین خواهر از خواهران کازانچی که معلم تاریخ ترکیه در یک مدرسه خصوصی بود، گفت: حیف که فوری می شکنند. او همیشه غذای سالم و طبیعی می‌خورد و موهایش را طوری سفت و سخت جمع می‌کرد که حتی یک تار مو هم رها نباشد. تو در بازار بودی؟ پس چرا چوب دارچین نخریدی؟ من که صبح به تو گفته بودم ما شب شیر برنج داریم و دارچین می‌خواهیم که رویش بپاشیم. بانو وسط دوتا گازی که به نان می‌زد چینی به پیشانی داد. اما این مشکل فقط یک لحظه توجهش را به خود جلب کرد. تئوری خاصی در رابطه با نان داشت و مرتب هم در حرف، تکرار و در عمل پیاده می کرد. عقیده داشت که اگر آدم در هر وعده غذایی مقدار مشخصی نان به معده نرساند، نخواهد فهمید که چه موقع معده پر شده و بیشتر خواهد خورد. به این دلیل که معده بفهمد واقعاً پر است، باید همیشه میزان قابل توجهی نان با هر چیز خورد. به همین دلیل بانو با هر چیزی نان میخورد. نان با سیب زمینی، نان با برنج، نان با ماکارونی، نان با قطاب پنیر و اسفناج و اگر میخواست که معده 100% پیامش را دریافت کند، نان را با نان میخورد. یک وعده غذایی بدون نان معصیتی به حساب می آمد که شاید خدا می بخشید. بانو اما نه. تازه حالا زلیخا که با لب و لوچه آویزان ساکت نشسته بود، ماجرای چوب دارچین یادش آمد. از جواب دادن گذشت و یک دلمه فلفل سبز را گذاشت توی بشقابش. هر بار می توانست بدون تردید بگوید که دلمه را کدام خواهر درست کرده. بانو، جوریه یا فریده. دلمه بانو پر بود از همه چیزهایی که در حالت عادی در دسترس نبود. فندق، بادام هندی و بادام زمینی. مال فریده پر از برنج بود و هر کدام از فلفل‌ها چنان چاق می شدند که فقط بعد از تکه تکه کردن امکان خوردنش بود و چون عاشق ادویه بود همیشه دلمه‌های فریده پر از انواع سبزیجات و ادویه بودند و بر اساس ترکیب این دو گاهی مزه فوق‌العاده و گاهی طعمی وحشتناک داشتند. برعکس اگر جوری مسئول پخت و پز بود غذا همیشه کمی شیرین تر می شد، چون او به همه جور خوردنی کمی شکر هم اضافه می کرد. انگار با این کار بخواهد تمام تلخی‌های عالم را پس بزند و امروز هم اتفاقاً دلمه را جوریه پخته بود. زلیخا زیر لب گفت: من رفته بودم دکتر. و در همان حال پوست فلفل را با کمال دقت جدا کرد. دکترها! فریده شکلکی ساخت و چنگالش را طوری در هوا نگه داشت انگار دارد با یک خطکش رشته کوهی را در انتهای یک نقشه نشان می دهد و مخاطبینش نه افراد خانواده بلکه محصلین کلاس جغرافیا هستند. برای فریده نگاه کردن در چشم مردم دشوار بود. با اشیا راحت تر حرف می زد. به همین دلیل هم در حالی که به بشقاب زلیخا نگاه می کرد گفت: امروز روزنامه نخواندی؟ آپاندیس یک بچه 9 ساله را عمل می کنند و قیچی را در شکمش جا می گذارند. اصلاً می دانی چند تا دکتر در این کشور به دلیل اشتباهات اینطوری به زندان افتادند؟ از میان زنان کازانچی فریده تنها کسی بود که مسائل پزشکی را خوب می شناخت. در عرض 6 سال گذشته 8 بیماری در او تشخیص داده شده بود. یکی از یکی عجیب‌تر.
هیچ کس نمی توانست بفهمد که دکترها نتوانستند سر یک بیماری توافق کنند، یا این فریده بود که هر روز با جدیت تمام بیماری جدیدی سرهمبندی می کرد. بعد از مدتی دیگر فرق زیادی هم نمی کرد. سلامت روانی همان سرزمین موعود، همان شانگریلا بود که او در سن نوجوانی از آن تبعید شده و باید یک روز به آن باز می گشت. در مسیر بازگشت به ایستگاه‌های مختلف با نام‌های عجیب می‌رسید و برای حرکت دوباره باید معالجات سختی را پشت سر می‌گذاشت. از همان دوران بچگی فریده غیرعادی بود. به عنوان محصلی بسیار مشکل ساز به تنها درسی که علاقه نشان می‌داد جغرافیای طبیعی بود و حتی در سر ساعت جغرافی هم فقط بعضی از موضوعات توجهش را جلب می‌کرد. اول از همه سطوح مختلف اتمسفر زمین. دل مشغولیش از همه بیشتر سوراخ لایه اوزون و ارتباط میان آن و جریان آب گرم در دریاها بود. او همه چیز را در رابطه با تغییرات جوی در سطوح بالایی اتمسفر و خواص مزوسفر یا همان لایه سوم تشکیل دهنده جو زمین را می شناخت. هرچه مربوط به تفاوت‌های باد در کوه و دریا، تغییر فصل به دلیل گردش خورشید، کشورهای گرمسیری و اندازه و بزرگی زمین وجود داشت، می‌دانست. آنچه در مدرسه آموخته بود، در خانه تحویل می‌داد و در هر صحبتی گریزی هم به موضوعات مربوط به اتمسفر می‌زد. هر وقت که اطلاعاتش را راجع به جغرافیای طبیعی با دیگران در میان می‌گذاشت، هیجان زده میشد و در حالی که بر ابرها پرواز میکرد از این لایه به آن لایه اتمسفر میپرید. 1 سال بعد از دیپلم بود که اولین نشانه‌های هیجان بی‌تفاوتی در فریده ظاهر شد. علاقه فریده به جغرافیای طبیعی هیچ وقت کاملا از بین نرفت، اما زمینه دیگری هم توجه و علاقه اش را به خود جلب کرد: تصادفات و فجایع. هر روز صفحه 3 روزنامه‌ها را به جستجوی تصادفات، قاتلان زنجیره‌ای، طوفان، زلزله، آتش سوزی، بیماری‌های لاعلاج، اپیدمی و ویروس‌های ناشناخته زیر و رو می‌کرد. حافظه قوی او همه فجایع ملی و جهانی را در خود نگه می‌داشت تا به آنها که اصلاً آمادگی شنیدنش را نداشتند تحویل بدهد. می توانست در کمترین زمان ممکن هر جمعی را غصه‌دار و مضطرب کند و چون از زمان تولد علاقه‌مند بود که در همه پدیده‌ها غم و درد را ببیند، اگر جایی پیدایش هم نمی کرد خودش آن را به وجود می آورد. البته دیگر اخباری که پخش می کرد باعث نگرانی دیگران نمی شد. آخر مدت‌ها بود که کسی به حرفهایش باور نداشت. خانواده راهی برای کنار آمدن با دیوانگی او یافته بودند. جنون را می گذاشتند به حساب کمبود اعتماد. اولین بار پزشکان به فریده گفتند که مشکلش استرس است، مرضی که خانواده زیاد جدی نگرفت، چون استرس شده بود واژه مد روز. همین که وارد فرهنگ ترکی شد، مورد استقبال گرم استانبولی ها قرار گرفت و تعداد بیماران مبتلا به استرس روز به روز بیشتر شدند. فریده 1 نفس از این بیماری ناشی از استرس به آن بیماری مبتلا می شد و در این سیر و سفر فهمید که بیماری های ناشی از استرس چقدر زیادند. به معنای واقعی کلمه هیچ مرضی نبود که نتواند به دلیل استرس ایجاد شود. ایستگاه‌های بعدی اختلال وسواس فکری عملی، گسستگی حافظه و دپرسیون بودند. وقتی یک بار که موفق شد خود را مسموم کند، بیماریش را سایه تلخ و شیرین تشخیص دادند که از نام این بیماری بیش از باقی خوشش آمد. در هر مرحله از سفر در عالم دیوانگی، فریده رنگ و مدل موهایش را عوض کرد. آنقدر که دکترها برای بررسی بیماری او مدل موهایش را به شکل دوره‌ای مورد بررسی قرار دادند. کوتاه، کمی بلند و خیلی بلند. یک بار هم از ته تراشید. فرفری، صاف، پیچدار و بافته. هایلایت، ژل یا واکس زده، تزیین شده با گل سر، جواهرات بدلی،
روبان، شیفیون، گوجه فرنگی، دم موشی و هر بار رنگی جدید. همه این اندازه ها و مدل ها مدتی کوتاه دوام می آوردند، اما بیماری جان سخت و همیشگی بود. بعد از مدت طولانی در ایستگاه اختلالات دپرسیونی شدید، فریده به مرحله در مرز خودکشی رسید. تشخیصی که هر کدام از اعضای خانواده نتیجه خاص خود را از آن گرفتند. برای مادر این مفهوم یادآور مرز کشور بود و بیشتر با پلیس و مأمور گمرک و افراد غیرقانونی سر و کار داشت. طوری که فریده را یک غریبه گناهکار می‌دید و به این ترتیب اعتمادش به دختر دیوانه‌ای که در کل هم چندان اعتمادی به او نداشت کمتر شد. درست برعکس مادرشان، دخترها با شنیدن این نام صخره‌ای سنگی و دره‌ای مرگبار به ذهنشان راه پیدا کرد و برای مدتی چنان از خواهرشان مراقبت کردند انگار خوابگردی بر دیواری بلند باشد که هر لحظه امکان سقوطش هست. پتیتما اما با شنیدن این مفهوم به یاد برودری دوزی افتاد و با علاقه و درک فراوان به بررسی نوه‌اش پرداخت. تازگی فریده به بیماری دیگری رسیده بود که هیچ کس حتی نمی توانست اسمش را درست بگوید. چه رسد به این که تجزیه تحلیلش هم بکند. شیزوفرنی سبک. از همان وقت هم فریده چنان به این تعریف جدید از بیماری چسبیده بود که انگار از رسیدن به این مرحله خوشحال است و به این توضیح نیاز جدی داشته. البته تشخیص پزشکان هر چه که بود، فریده بر اساس قوانین دنیای خیالی خود که قادر به ترک آن نبود زندگی می کرد. اما زلیها در این اولین جمعه ماه ژوئن توجهی به خواهر و نظر منفیش راجع به پزشکان نکرد. وقتی که شروع به خوردن کرد تازه فهمید چقدر گرسنه است. تمام روز چیزی نخورده بود. به شکلی تقریباً غیر ارادی تکه‌ای از قطاب را به دهان گذاشت و جرعه‌ای از دوغ نوشید. با چنگال یک دلمه دیگر هم برداشت و به خبری که داشت در او شکل می گرفت اعتراف کرد. من امروز پیش دکتر زنان بودم. فریده فوری تکرار کرد. دکتر زنان. ولی اظهار نظر دیگری نکرد. تجربه چندانی در مورد این دکترها نداشت. من امروز رفته بودم پیش دکتر زنان تا کورتاژ کنم. زلیها بدون آنکه به چهره کسی نگاه کند جمله‌اش را تمام کرد. بال مرغ از دست بانو افتاد و به پایش نگاه کرد. طوری که انگار قضیه یک طوری به آن مربوط می شود. جوریه لبهایش را به شدت جمع کرد. فریده اول زیرکی خندید و بعد به طرز غریبی قهقه زد. مادرش که اولین نشانه‌های سردردی وحشتناک را احساس کرد با نگرانی پیشانیش را مالید و پتیتما، بله پتیتما، صاف و ساده به خوردن آش ماست ادامه داد. شاید دلیلش این بود که طی ماه‌های گذشته تقریباً کر شده بود، اما شاید هم دلیلش بروز اولین نشانه‌های بیماری فراموشی و آلزایمر بود. این هم امکان داشت که موضوع برایش چندان اهمیتی نداشته باشد. هیچ وقت آدم نمی‌فهمید که دلیل کارهای پتیتما چیست. جوریه با ناراحتی زیاد گفت: چطور می‌توانی بچه خودت را بکشی؟ زلیها در حالی که شانه بالا می‌انداخت گفت: بچه که نیست. در این مرحله می‌شود اون را با یک قطره مقایسه کرد. اینطور علمی‌تر است. جوریه در حالی که به گریه افتاده بود گفت: علمی؟ این اصلاً هم علمی نیست. به سردی یخ است. بله درست همین هستی. سرد مثل یک تکه یخ. بنابراین برایتان خبر خوبی دارم. او را یا هر چه که اسمش را می‌گذارید نکشتم. زلیها با آرامش به خواهرها رو کرد. نه این که نخواسته باشم. میخواستم که این قطره را کورتاژ کنم. اما امکانش ایجاد نشد. بانو پرسید: منظورت چیست؟
زلیخا قیافه بی‌تفاوتی به خود گرفت. خدا پیامی به گوشم رساند. تا آنجا که میتوانست بیروح ادامه داد، با این که میدانست غلطترین پاسخی است که میتواند به خانواده بدهد. در حالی که دکتر یه طرفم و پرستار در سوی دیگر ایستاده بود، در حال به خواب رفتن بودم. فقط چند دقیقه بعد عمل انجام میشد و بچه برای همیشه از بین میرفت. اما درست پیش از آن که بیهوش شوم، از مسجد همین حوالی صدای اذان ظهر به گوشم خورد. صدای اذان نرم مثل مخمل مرا در بر گرفت. بعد وقتی که تازه اذان تمام شد، احساس کردم کسی در گوشم به پچ‌پچ میگوید تو نباید این بچه را از بین ببری. جوریه از وحشت در خود فرو رفت و فریده با نگرانی به سرفه افتاد. بانو به سختی آب دهانش را قورت داد. کلثوم به پیشانی چین انداخت. فقط پتیتما که آشش را خورده و در کمال آرامش منتظر بشقاب بعدی بود، خیلی دورتر در دنیایی بهتر سیر می کرد. زلیخا به داستانش ادامه داد. و بعد همین صدای اسرارآمیز به من فرمان داد اوه زلیخا، اوه تو بزگر خانواده محترم کازانچی، بگذار این طفل زنده بماند. تو نمیدانی ولی او یک رهبر خواهد شد، یک پادشاه. نه، امکان ندارد. جوریه که هیچ فرصتی را برای به نمایش گذاشتن اطلاعات خود به عنوان یک معلم از دست نمیداد، ادامه داد. دیگر پادشاهی وجود ندارد. ما یک ملت مدرن هستیم. اوه ای بنده خطاکار، این طفل به فرمان روایی خواهد رسید. زلیخا طوری برخورد کرد که انگار تذکر خواهر را نشنیده است. نه فقط در این سرزمین، نه فقط در خاورمیانه و بالکان، بلکه همه مردم جهان او را خواهند شناخت. فرزند تو توده ها را هدایت خواهد کرد و برای انسانیت صلح و عدالت به ارمغان خواهد آورد. زلیخا یک لحظه سکوت کرد و نفس عمیق کشید. در هر صورت جماعت، خبر خوب این که بچه هنوز در درون من است. به زودی باید یک بشقاب دیگر هم روی میز بگذاریم. کلثوم فریاد کشید. یک حرامزاده! تو میخواهی یک بچه بی پدر را به خانه ما بیاوری؟ یک حرامزاده را؟ این کلمه مثل سنگی که بر آبی آرام بیفتد در اتاق پیچید. شرم نمی کنی؟ تو همیشه باعث ننگ این خانواده بودی. چهره کلثوم از خشم در هم کشیده شده بود. به این حلقه دماغ، به این همه آرایش، دامن مینی جوپ دل به همزن و این کفش پاشنه بلند نگاه کن. اینجور اتفاقات وقتی میافتد که خودت را به شکل فاحشه ها در میآوری. باید از صبح تا شب خدا را شکر کنی که در این خانه مرد نیست. حتما تو را از میان بر می داشتند. اما این موضوع کاملا حقیقت نداشت. شاید بخش مربوط به کشتن درست بود، اما این که هیچ مردی در خانواده وجود ندارد، نه. البته این که در خانواده کازانچی تعداد زنان خیلی بیشتر از مردان بود، هم واقعیت داشت. انگار نفرین شده بودند مردان این خانواده که همه در جوانی و به طرزی غیر منتظره می مردند. شوهر پتیتما به طور مثال رضا سلیم کازانچی که در سن 60 سالگی بدون هیچ مشکلی افتاد و مرد. نفسش بند آمد. در نسل بعدی لونت کازانچی که راه پدر و پدر بزرگش را دنبال کرد، در سن 55 سالگی با سکته قلبی درگذشت. به نظر می رسید که عمر متوسط مردان خانواده در هر نسل کمتر می شود. عموی بزرگ خانواده هم که با یک فاحشه روسی فرار کرده بود، همه ثروتش را به تاراج بردند و در سنت پترزبورگ از گرسنگی تلف شد.
یکی دیگر از خویشاوندان وقتی ماشینی که می‌خواست با تمام سرعت در اتوبان دور بزند او را زیر گرفت، راهی دیار باقی شد. انواع و اقسام برادرزاده‌ها و خواهرزاده‌ها حول و حوش 20 سالگی دار فانی را ودا گفتند. یکیشان وقتی که قرص ماه کامل شده بود مست رفت حمام و غرق شد. گلوله یکی از طرفداران دیوانه فوتبال وقتی که تیمش پیروز شده بود و داشت با اسلحه ور می رفت به سینه دیگری اصابت کرد. سومی در چاهی تقریباً 2 متری که ماموران شهرداری برای تعمیر فاضلاب حفر کرده بودند سقوط کرد و زیا فامیل درجه 2 را هم که به دلیلی نامعلوم خودکشی کرد نباید از یاد برد. مردان خانواده کازانچی طی نسل‌ها طبق قانونی نانوشته جوانمرگ می شدند. در نسل فعلی رکورد 41 سال بود. سومین عموی بزرگ فامیل که تصمیم داشت راه دیگر مردان خانواده را دنبال نکند، زندگی 100% سالمی را پیش گرفت. از فاحشه‌ها، طرفداران دیوانه فوتبال، اضافه وزن، الکل و دیگر مواد مخدر دوری کرد و در پایان کار وقتی که تصادفاً از کنار ساختمانی در حال تعمیر می‌گذشت، یک تکه بتون به سرش اصابت کرد و او را کشت. زلال شوهر و عشق بزرگ جوریه که از فامیل درجه 2 هم بود در یک دعوا از دست رفت. زلال به دلیلی نامعلوم به رشوه دادن محکوم شده و قرار بود 2 سال در زندان باشد. در این مدت حضور او در خانواده به نامه‌های غیرمنظمی که می‌فرستاد محدود می‌شد. آنقدر حضورش نامحسوس بود که وقتی خبر مرگش رسید همه خانواده به جز همسرش احساس کردند که دست سومی را از دست دادند که هیچ وقت نداشتند. او زندگیش را در رابطه با یک نزاع از دست داد، اما نه با ضربه یا چاقو. وقتی که به دنبال جای بهتری برای تماشای جنگ 2 تا از همبندان خود بود، پا روی کابل فشار قوی برق گذاشت. بعد از اینکه جوریه عشق بزرگ زندگیش را از دست داد، خانه‌اش را فروخت و به عنوان معلمی خشک و بیروح که فقط سختگیری و خودداری را می‌شناسد، دوباره به خانه کازانچی‌ها بازگشت. همانطور که در مدرسه به هر گونه تقلب اعلام جنگ داده بود، در خانه هم تمام هم و غمش را برای مبارزه با هر گونه اشتیاق به هم ریختگی و تصمیمات فوری گذاشت. دیگر فقط صباح الدین شوهر مهربان و خوشقلب اما به شدت گوشه‌گیر بانو باقی مانده. با اینکه او از خویشاوندان نبود و بسیار سالم و سرحال به نظر می رسید و با اینکه آنها فقط روی کاغذ هنوز زن و شوهر بودند، بانو بعد از ماه عسل زمان اندکی را با او گذراند و به طور عمده در عمارت خانوادگی زندگی می کرد. آنقدر این جدایی مشهود بود که وقتی بانو اعلام کرد دوقلو حامل است، عدم امکان عملی این اتفاق برای همه اسباب شوخی و خنده شد و باز هم همان سرنوشت شوم خانوادگی دامن دوقلوها را گرفت و در سنین کودکی به بیماری کودکان گرفتار شدند و یکی پس از دیگری از دست رفتند. بانو پس از اینکه بچه‌هایش را از دست داد کاملاً به خانه پدری بازگشت و در سالهایی که از پی آن زمان رسید فقط گاهی به شوهرش سر می‌زد، بیشتر مثل یک بیگانه‌ای با محبت و نه مثل یک همسر عاشق. و مصطفی هم که بود، تنها پسر خانواده در نسل کنونی، یک جواهر بی همتا، یک هدیه از جانب خدا که 4 دختر دور و برش را گرفته بودند. اصرار لونت کازانچی در داشتن یک پسر که نام خانواده را زنده نگه دارد آنقدر زیاد بود که هر 4 خواهر کازانچی با این احساس بزرگ شدند که مهمان ناخوانده هستند. 3 فرزند اول دختر بودند، بانو، جوریه و فریده ستای اولی، انگار که تبلیغ قبل از شروع فیلم باشند. یک تصادف در زندگی جنسی والدین.
آنها چنان در فکر داشتن یک پسر دیگر بودند که زلیخا از اول می‌دانست فقط به این دلیل متولد شده که پدر و مادر امیدوار بودند باز هم شانس برای دومین بار پشت سر هم به آنها رو کند. از همان روز تولد مصطفی با ارزش بود. یک سلسله عملیات انجام شد تا او دچار سرنوشت شومی که در انتظار همه مردان خانواده بود نگردد. در دوران نوزادی همه جور دعای چشم زخم برایش گرفتند و در دوران طفولیت مرتب زیر نظر بود. تا 8 سالگی موهایش مثل دخترها بلند نگه داشته شد تا عزرائیل را به اشتباه بیندازد. هر بار می‌خواستند صدایش کنند می‌گفتند دختر بیا. مصطفی با اینکه محصل خوبی بود اما بیشتر دوران دبیرستان را به این دلیل که نمی‌توانست خود را با جمع هماهنگ کند در تنهایی گذراند. بچه‌ای که در خانه پادشاه بود در مدرسه چیزی جز یکی در میان باقی به نظر نمی رسید و بالاخره اینقدر در میان دوستان مطرود شد که وقتی کلثوم به مناسبت گرفتن دیپلم خواست جشن بگیرد کسی از همکلاسی ها را نتوانست دعوت کند. مصطفی که بیرون از خانه با غرور و تکبر خود تک و تنها مانده بود و در خانه پادشاه بلا منازع به شمار می رفت، با هر سالی که می گذشت به سرنوشت مسلمی که برای همه مردان خانواده رقم خورده بود نزدیک و نزدیکتر می شد و به همین دلیل تصمیم گرفتند که او را به خارج بفرستند. در عرض 1 ماه جواهرات پتیتما به فروش رسید تا پول لازم جور شود و پسر 20 ساله خانواده کازانچی از استانبول به آریزونا برود و در آنجا مهندسی کشاورزی و ژنتیک بخواند و انشالله به پیری برسد. به همین دلیل وقتی که کلثوم در این اولین جمعه ماه ژوئن اعلام کرد که زلیخا باید از نبود مردان در خانواده سپاسگزار باشد، زیاد هم پرت نگفت. زلیخا پاسخی نداد. رفت به آشپزخانه تا به تنها موجود نر خانواده غذا بدهد. یک گربه خط و خالدار خاکستری نقره‌ای با اشتهایی سیری ناپذیر و عشقی غیرعادی به آب و نشانه‌های فراوانی از اختلالات اجتماعی که در بهترین حالت میشد به حساب استقلال و در بدترین حالت به حساب ناراحتی اعصاب گذاشت. نام او پاشای 3 بود. در عمارت کازانچی درست مثل انسانها نسل‌های مختلفی از گربه‌ها هم می آمدند و می رفتند. برخلاف آدم‌ها بدون استثناء مورد علاقه بودند و همه بدون استثناء به دلیل ضعف ناشی از پیری مردند. با اینکه هر گربه‌ای خصوصیات اخلاقی خاص خودش را داشت، اما در کل می توان گفت که 2 ژن مهر و نشان خود را بر نسل گربه‌های خانواده گذاشته بودند. اول ژن اشرافی که مربوط به گربه ایرانی سفید برفی، دماغ کوفته‌ای و موبلند و سرجهازی پتیتما می شد. همسایگان به مسخره می گفتند که این تنها جهازی بود که نوعروس با خود به خانه داماد آورد. دومی ژن خیابانگرد بود که یک زمانی شاید گربه ایرانی سفید در گشت و گذار با او آشنا شده و نزدیکی و معاشرت کرده بود. نسل به نسل گربه‌هایی که زیر این سقف به دنیا آمدند مهر و نشان این و یا آن را بر خود داشتند. بعد از مدتی دیگر کازانچی‌ها زحمت پیدا کردن نام جدید را به خود ندادند و به شجره‌نامه خانوادگی مراجعه کردند. بنابراین همه گربه‌هایی که ژن اشرافی در آنها مشهود بود، یعنی سفید، موبلند و دماغ کوفته‌ای بودند، به ترتیب پاشای اول، پاشای 2 و پاشای 3 نامیده شدند و اگر ژن گربه خیابانگرد در آنها بیشتر به چشم می‌خورد، سلطان نامیده می‌شدند. نامی پرشکوه که باید نشان از استقلال و روح آزاد گربه‌های خیابانگرد می‌داشت که هیچ وقت پیش کسی خودشان را لوس نمی‌کردند و منت نمی‌کشیدند. تا به حال همیشه نام گربه‌ها بازتاب شخصیتشان هم بود. نسل اشرافی گوشه‌گیر
محتاج محبت و آرام بودند و مرتب خودشان را لیس می زدند و وقتی کسی نازشان می کرد فوری رد پای رابطه انسانی را پاک می کردند. آن یکی گربه ها کنجکاو و پر انرژی بودند و حتی از امتحان کردن چیزی با طعم ناآشنای شکلات هم لذت می بردند. پاشای سوم هم از نظر شخصیتی نماینده نسل خودش بود. چنان پاورچین می رفت که انگار باید راهی از میان خرد شیشه باز کند. 2 سرگرمی مورد علاقه داشت: جویدن سیم برق و تماشای پروانه ها و پرندگان. تنبلتر از آن بود که به فکر شکار بیفتد. از دومی گاهی سیر می شد ولی از اولی هرگز. تقریباً هر سیمی در خانه تا 3 بار توسط او جویده، با چنگال خراشیده و در کل معیوب شده باشد، با تمام برق گرفتگی ها و شوک‌های ناشی از آن. پاشای سوم بالاخره به پیری رسید. زلیخا یک تکه پنیر گوسفندی غذای مورد علاقه گربه را به سویش دراز کرد. آفرین پسر خوب. بعد پیشبندش را بست و شروع کرد به شستن کوهی از قابلمه، تابه و بشقاب که در لگن ظرفشویی انبار شده بود. پس از شستن ظرف و ظروف و وقتی که آرام شد دوباره به اتاقی برگشت که همچنان کلمه حرامزاده در هوا معلق بود و پیشانی مادر چین خورده و غضبناک. همه بی حرکت نشسته بودند تا بالاخره یکی به یاد دسر افتاد. وقتی که جوریه از دیگی بزرگ شیر برنج را در پیاله‌های کوچک می‌ریخت، عطری شیرین و آرام بخش در فضا پیچید. همانطور که او با دستان ماهرش پیاله‌ها را پر می‌کرد، فریده هم رویشان پودر نارگیل می‌پاشید. بانو غر زد: با دارچین بهتر می‌شد. نباید دارچین رو فراموش می‌کردی. زلیخا به پشتی صندلی تکیه داد. دماغش را بالا گرفت و هوا را چنان به سینه کشید که انگار سیگاری نامرئی بر لب دارد. همانطور که خستگی را ذره ذره بیرون می‌داد، دید که بی‌تفاوتی موقتی کم کم ناپدید می‌شود. روحیش زیر فشار همه اتفاقاتی که در این روز جهنمی افتاده و یا نیفتاده بود از دست رفت. همانطور که نگاهش روی میز غذا می‌گشت، با دیدن شیر برنجی که با پودر نارگیل تزیین شده بود احساس گناه کرد. بدون آنکه نگاهش را از سفره بردارد، زیر لب معقر و نرم که زیاد با او همخوانی نداشت گفت: متاسفم. خب دوستان گل، این هم پایان قسمت اول کتاب زیبای حرامزاده استانبولی. امیدوارم از شنیدنش لذت برده باشید و برای گوش کردن به ادامه این داستان با من لیلی توی کانال رادیو شبانه همراه باشید. روزگارتان خوش. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.